بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما دوستان گرامی. بنده محمد سعید بیلکار هستم با جلسه چهارم از کلاس قواعد العربیه 6 در خدمتون هستیم. همونطور که مستحضرید درس قواعد العربیه 6 به مباحث حروف اختصاص داره و از اونجایی که متاسفانه ما با تعطیلی حضوری دانشگاه ها مواجه شدیم، مجبوریم که این درس رو در دانشگاه امام صادق به صورت مجازی خدمت شما عرضه کنیم. خب ما 14 درس اول رو به پایان رسوندیم. توضیحاتی رو در رابطه با حروف جر به طور کلی، من، همچنین یکی از انواع من زائده در درس سوم، درس چهارم الا، به پایان رسوندیم. حالا رسیدیم به درس پنجم، حرف جر حتی. خب ما در مواضع مختلفی با حتی آشنا شدیم، جاهای مختلفی بوده که حتی خدمت دوستان معرفی شده و دوستان راجع بهش اطلاعات دارن. همچنین تو خود زبان فارسی هم حتی وجود داره، یعنی ما داریم به اصطلاح حتی رو که در زبان فارسی وجود داره و ازش استفاده میکنیم، تا حدی نزدیک به همون معنایی هستش که در زبان عربی براش وجود داره و به اون معنا مستعمله. خب اما چرا قرار اینجا حتی رو بخونیم؟ بگیم دلیلش اینه که یکی از حالات حتی جار بودن اونه. یعنی چی کار میکنه؟ جر ایجاد میکنه. خب اول لازمه من یه توضیحی در رابطه با حتی بدم که اصلا حتی چند نوع داره، به چند صورت در زبان عربی به کار میره. این توضیح اولمونه. بعد انشالله در ابتدا به سراغ حتی جاره میریم و بعد از اون انواع دیگه حتی رو خدمت دوستان ارائه بدیم. حتی به سه دسته تقسیم میشه. دسته اول با عنوان حتای جاره نامگذاری میشه، یعنی حتایی که توانایی جر دادن داره، کلمه ما بعد خودش رو مجرور میکنه. اینجا خیلی باهاش کار داریم. نوع دوم حتای عاطفه است. همونطور که از اسمش مشخصه کار عطف رو انجام میده. کار عطف چی بود؟ میگیم کار عطف این بودش که اعراب قبل رو بدی به بعد و حکم قبل رو هم بدی به بعد. حالا انشالله تو مثال بهش میرسیم. و مورد آخر حتای ابتدایی است، یا حرف ابتداء حتی، که این هم توضیحاتی داره از جمله این که بر سر جمله میاد و غیره. اجازه بدین بر هر کدوم مثالی بزنم. برای حتی جاره میگم این مثال رو نگاه کنید. گفته میشه اکلتو از سمکتا حتی را سها. خب همونطور که مشاهده میکنین از لحاظ لفظی کاری که حتی انجام داد چی بود؟ مجرور کردن واژه پس از خود، یعنی واژه رأس. در نتیجه نحویان از این نتیجه گرفتن که یکی از حروف جاره حتی. سوال براشون پیش اومد این حتی چه معنایی داره؟ از لحاظ معنایی چه چیزی رو به ما میرسونه؟ گفتند که حتی از لحاظ معنایی همانند الهه، منتها با این فرق که اگر یادتون باشه ما میگفتیم که طبق نظر کتاب شما، یعنی قواعد العربیه، اله مجرورش یعنی کلمه بعدش گاهی در حکم ما داخل بود. به عنوان مثال میگفتم ذهبت من البيت الى الجامعه،
رفتم از خونه تا دانشگاه. الان رفتن من تا تو خود دانشگاه جاریه، در نتیجه مدخول من که الجامعه باشه در حکم من هست. گاهی از اوقات اینطوری نبود. به عنوان مثال میگفتیم ثم اتم الصیام الی اللیل، تمام کنید روزه را تا شب، یعنی دیگه شب و روزه نگیرید. حکم روزه دیگه تا شب ادامه پیدا نمی کرد. و اگه خاطرتون باشه بحث مفصلی داشتیم در رابطه با اینکه آیه فقسلوا وجوهکم و ایدیکم الی المرافق، مرافق به معنای آرنج، آیا آرنج رو باید بشوریم یا نباید بشوریم طبق این آیه، که برخی از فقهای اهل سنتی نظر داشتن، برخی دیگهشون نظر دیگه داشتن، فقهای شیعه نظری داشتن و کتاب نظر خودش رو به عنوان فصل الخطاب گفت. حالا حتی چطوره؟ ما گفتیم حتی همانند الائه، یعنی گویی انتهاء الغایه رو میرسونه. پس حتی جاره چی رو میرسونه؟ انتهاء الغایه رو. میگه ببین، اولا کتاب خود شما راجع به این که حتی، این که ما گفتیم همانند الائه، خوب با این کاری نداریم. راجع به این که حتی مجرورش در حکم قبل داخل هست یا نیست صحبتی نمی کنه. اما کتاب مبادئ العربیه چی میگه؟ میگه آقا جون مدخول حتی، یا اینجوری بگیم مجرور حتی در حکم قبل داخل نیست. یعنی چی داخل نیست؟ یعنی شما وقتی گفتی اکلت و سمکم، ماهی را خوردم، حتی رأسها، تا سرش، و با حتی اینو آوردی، یعنی دیگه شما خوردن ادامه پیدا کرده تا سر ماهی، سر ماهی خورده نشده است. کی؟ زمانی که حتی جاره داشته باشی، یعنی حتی که جر ایجاد میکنه، همانند الائه، منتها طبق تصریح مبادی مجرور اون، یعنی واجه رأس در این مثال، در حکم قبلی که خوردن باشه داخل نیست. حالا حکم دیگه و مجرور دیگه هم ممکنه باشه. شما زمانی که میگی اکلت و سمکت حتی رأسه ها، ماهی را خوردم تا سرش، یعنی دیگه سر ماهی رو نخوردم. این میشه حتی جاره. حالا شرایطی داره بهش میرسیم. اجازه بدین راجع به انواع دیگه حتی هم صحبت کنیم. بریم سراغ حتی عاطفه. همون مثال بالا رو مینویسم. میگم اکلت و سمکه حتی رأسها. اینجا یه تغییری ایجاد شد. تغییره چیه؟ میگم ببین، شما اینجا حتی عاطفه داری. حتی عاطفه وظیفش چیه؟ حتی عاطفه وظیفش اینه که حکم قبل رو، حکم کلمه ما قبل رو، همانند واو، برای حکم کلمه ما بعدش اثبات کنه. کاری که واو عاطفه میکنه، یا به عبارت دیگه همونطور که واو عاطفه اعراب کلمه ما قبل خودشو میداد به بعد و همچنین حکم رو، حتی هم همون کارو میکنه. شما مثلا میگفتی چی؟ میگفتی جا علیون و سعیدون. علی آمد و سعید، یعنی سعیدم اومد. هم سعیدون اعراب علیون رو گرفت، هر دو مرفوع شدن، هم هر دو حکم آمدن براشون اثبات شد. اینجا هم همینطوره. گفتی اکلت و سمکته حتی رأسها. چیکار کردی؟ اومدی اعراب سمکه رو که اعراب نصب بود به واژه رأس هم دادی و اون رو منصوب آوردی. خب این از لحاظ لفظی کاری که حتی عاطفه انجام میداد، فرقش واضحه با حتی چی؟ حتی جاره. اما از لحاظ معنایی بذاریم ببینیم چه فرقی میکنه. میگه ببین، شما وقتی گفتی اکلت و سمکته حتی رأسها، معنای عبارت به این صورت میشه.
ماهی را خوردم حتی سرش را. یعنی چی؟ یعنی شما خوردنت شروع شده از پایین و سر ماهی هم مدخول خوردنته، یعنی مورد خوردن قرار گرفته، مأکول شماست. این میشه چی؟ این میشه حتای عاطفه. پس دیدین حتای عاطفه حکم ما قبل را به ما بعد میدهد، برخلاف حتای جاره که طبق تصریح مبادی این کار رو نمیتونست انجام بده. و اما حتای ابتداییه، میگم ببین یک چیز واضحی در حتای جاره و عاطفه وجود داره. اون چیز واضح چیه؟ اون چیز واضح اینه که هر دوی اینها بعدشون تک کلمه اومده، یک مفرد اومده. میگی یعنی چی تک کلمه اومده؟ میگم قبول داری بعد از حتای جاره و حتای عاطفه در مثال هایی که دیدی یک جمله نیست؟ میگی بله، رأس که جمله نیست، تک کلمه است. میگم خدا خیرت بده. پس از جمله شرط هایی که الان بهتون میگم، بعداً مفصل میگم، اینه که حتای جاره و حتای عاطفه بر سر واژه مفرد می آیند، جاره هم همینطور بر سر واژه مفرد می آیند. اما حتای ابتدایی چی؟ ببینید این مفردی که من دارم میگم از لحاظ تعدادی نیستن، یک دو سه. منظورم از این مفرد یعنی این که جمله نیست. حالا ممکنه یه دونه باشه، ممکنه چند تعدادی باشه، فرق نمیکنه، چون مفرد معانی متفاوتی داره. یکیش مفرد در مقابل مثنى و جمعه، یکیش هم مفردیه که یعنی جمله نیست. حالا حتای ابتدایی چیه؟ میگیم اون حتایی که بر سر جمله میاد. از اونجایی که بر سر جمله میاد دیگه اصلا بحث این که مدخول در حکم قبل هست یا نیست به میون نمیاد. چرا؟ چون خودش حکم جدیدی داره، چون حتما یا فعلی داره یا به نوعی اسنادی داره که اون حکم درش هست. ببینید مثلا میگم مرز زیدون حتی انهم لا یرجونه، زید مریض شد تا جایی که اونها یعنی خانوادش مثلا لا یرجونه ازش قطع امید کردن. الان حتی بر سر چی اومده؟ بر سر یک جمله اومده. جمله ما هم از نوع اسمیه است که یک ناسخ بر سرشه، یعنی انه. میگم خب اینجا رو نگاه کنید، الان در جمله مرز زیدون حتی انهم لا یرجونه آیا یک تک کلمه وجود داره؟ میگن قطعا نه. میگم از لحاظ معنایی آیا داره حد و مرزی به نوعی تعیین میکنه که مثلا مریضی زید تا اینجا ادامه پیدا کرد، یعنی دیگه بعد اینکه ازش قطع امید کردن مریض نبود؟ میگم خب قطعا اینجوری نیست. میگم آیا امکان عطف وجود داره؟ میگه نه، مفردی نیست که بخواد عطف بشه مریضی رو به خودش بگیره. الان انهم لا یرجونه که داخل در مریضی قرار نمیگیرن. پس چی؟ میگم صرفا داره این معنا رو میرسونه. زید مریض شد تا جایی که ایشان از او قطع امید کردند. این حتی رو بهش میگیم حتی ابتداییه، بر سر جمله میاد، حالا ممکنه فعلیه باشه ممکنه اسمیه باشه و کاری نظیر عطف یا جر رو انجام نمیدهد. این توضیح اولیه در رابطه با حتی. بریم و متن رو ببینیم. متن به ما چی میگه؟ الدرس الخامس حتی، درس پنجم حتی. میگه ببین تستعمل حتی على ثلاثة اوجه، حتی استعمال میشه بر سه وجه، بر سه نوع. یکی حرف و جر، حرف جر اولین نوع استعمال حتی حرف جر. دومی و حرف عطف به شکل حرف عطف، و آخری و حرف ابتداء
به عنوان حرف ابتدا. ما چی گفتیم؟ گفتیم جاره عاطفه ابتداییه. اونجوری که ما گفتیم اگر با حتی بیان، یعنی بگیم حتی الجاره، حتی الجاره، الان اینجا ترکیب حتی الجاره صفت و موصوفه، یعنی حتی که همچین صفتی دارد که جردهنده است، صفت و موصوف، درست؟ با عاطفه بگیم همینطور، حتی العاطفه، باز دوباره صفت و موصوفه. با ابتداییه بگیم همینطور، حتی الابتداییه. الان اینا چی هن؟ صفت و موصوفن. اما کتاب شما که برای حتی جاره گفته چی؟ گفته حرف و جرن. الان حرف و جرن صفت و موصوف نیست، بلکه ترکیب اضافیه. حرف مضاف، جر مضافون الی. معناش چیه؟ میگه معناش اینه، حرفی که مخصوص به جر دادن است، حرفی که برای جر دادن است، میگیم ترکیب کاملا اضافیه. عاطفه هم همینطور، وقتی میگه حرف و عطفن یعنی چی؟ یعنی حرفی که برای عطف کردن است. برای همین ما عطف و جر رو جفتش رو مجرور خوندیم. ابتدا هم همینطور، حرف و ابتداءن یعنی حرفی که برای ابتدا است، یعنی اول یک جمله جدید میاد. ابتداءن میشه چی؟ میشه مضاف الی. پس خواستم فرق این که ما بگیم حتی عطف، حتی جر، یا این که بگیم حتی عاطفه، حتی جاره چیه، فرقشو دونست. اول میره سراغ چی؟ میره سراغ حتی جاره و شروط اون رو بیان میکنه. خیال نکنید حتی نظیر الا بی قید و شرطه، چون الا تقریبا بی قید و شرط بود دیگه. شما میتونستید هر جا میخواید الا رو بیارید و به نوعی انتها الغایه رو برسونید. آیا حتی هم که انتها الغایه را میرساند به این گونه است؟ میگیم خیر، حتی شروطی داره که اگر این شروط نباشد و رعایت نشود، عملا استعمال حتی اشتباهه. کتاب مبادی و همچنین کتاب شما قواعد العربیه این شروط رو بیان میکنه. بریم به سراغ شروطی که در رابطه با حتی جاره گفته میشه. مثال رو می نویسم. اکلت السمکه حتی رأسها، برای حتی جاره بود این مثال، توضیحش گذشت. خب شروط حتی جاره چیه؟ میگم ببین، اولین شرطی که برای حتی جاره گفتن اینه، یک، مجرور آن باید چی باشه؟ اسم ظاهر باشد. ببینید ما توی الا میتونستیم اونو بر سر اسم ظاهر بیاریم، بگیم مثلا الا المسجده، الا المسجده، مشکلی وجود داشت؟ نه، درست بود. همچنین الا رو میتونستیم بر سر ضمیر بیاریم، بگیم الیکه. آیه قرآن میگه کتاب انزلناه الیک مبارکون لیدبروا آیاته. پس دیدین اله توانایی این را داشت که هم بر سر اسم ظاهر بیاید، هم بر سر مجرور بیاید. حتی هم این گونه است؟ میگیم خیر، حتی فقط و فقط بر سر اسم ظاهر میاد. یعنی شما میتونی بگی حتی الرأس، کما اینکه بالا گفتیم، اما نمیتونی بگی حتی که،
یعنی یه کاف ضمیری رو بعدش بیاری. چنین چیزی غلطه. تو قرآن کریم هم تمامی شاهد مثال های حتی مسئله رو تایید میکنه، هرچند گویی که مثال های نقضی هم وجود داره. به عنوان مثال شعری رو آوردن در مغنی نقد شده، اتت حتی که تقصدو کل فجن. خب اینجا میبینید حتی بر سر کاف اومده شده حتی که، منتها بعدش حالا به اصطلاح خود چیز توضیح میده که خود آقای ابن هشام توضیح میده، میگه ببینید این مثال باعث شده که برخی از کوفیان یا تقریبا شاید همشون، حتی حالا با ببینیم که همه کوفیان بودن یا برخیشون بودن، بگن که حتی میتونه بر سر چی بیاد؟ بر سر ضمیر بیاد. اما این مثال یک مثاله و از آنجایی که در شعر ما صرفا اون رو ضرورت شعری میدونیم، اینو نمیتونیم قاعدش کنیم. قاعده اینه که بر سر اسم ظاهر بیاد. حتی اینجایی که بر سر ضمیر اومده به نوعی میتونیم بگیم یک استثناء و یک ضرورت بوده و نمیتونه چی بشه؟ نمیتونه باعث بشه که ما حتی رو تعمیم بدیم و بگیم بر سر حرف جر هم میاد. پس این شد اولین شرط ما. دومین شرط چیه؟ دومین شرط اینه که پیش از حتی، یعنی قبل از حتی، باید واژه‌ای ذو اجزا وجود داشته باشد. میگه آقا جون شما قبل اینکه این حتی جار رو بیاری که انتها الغایه را برسانه، باید قبلش واژه‌ای داشته باشی که اجزای مختلف داره، اول داره، آخر داره، پایین داره، بالا داره، سر داره، ته داره، دم داره و غیره. اجزا داره به هر حال. اگر واژه‌ای بیاری که اجزا نداره غلط. میگه همون مثال بالا رو نگاه کن، ما گفتیم اکلت السمکه حتی رأسها. الان واژه السمکه به معنای ماهی چیه؟ ذو اجزاه. یعنی چی ذو اجزاه؟ میگم خب سر داره، دم داره، دست داره و غیره. پس شرط دوم رو در این مثال همونطور که میبینین ما رعایت کردیم. شرط سوم اینه که مجرور حتی باید جزء آخر آن واژه ذو اجزا یا همراه جزء آخر، یا حالا چیز به اصطلاح اون واژه‌ای که کتاب به کار میبره اینه، ملاقی جزء آخر چی باشد. ببینین تو مثال اکلت و سمکت حتی رأسها ذو اجزاء ما ماهی بود. ما اومدیم گفتیم خوردن ماهیمون تا کجا ادامه پیدا کرد؟ تا سر ماهی. الان قبول دارید سر ماهی جزء آخر ماهیه؟ میگید بله. شما از طرف دم که حرکت کنی سر ماهی جزء آخر به حساب میاد. میگم خب خدا خیرتون بده، همین رو هم ما نیاز داریم، همین جزء آخر بودن برای ما مهمه. اگر گفته میشد اکلت السمکه حتی نصفها، ماهی رو خوردم تا نصفش، با حتی هم میابردی، یعنی تا اینجا خوردی، میگه آقا جون این مثالت خطا بود. چرا خطا بود؟ چون واژه نصف جزء آخر ماهی که نیست. شما ماهی رو از دم که در نظر بگیرید جزء آخرش میشه کجا؟ جزء آخرش میشه سر ماهی. این در رابطه با توضیح این که مجرور حتی باید جزء آخر باشه. یه قید دیگه هم آورده،
گفته یا همراه جزء آخر باشه یا به قول این ملاقی، یعنی ملاقات کننده متصل به اون جزء آخر باشه. این آیه قرآن رو ببینین، سوره مبارکه قدر میگه انا انزلناه فی لیلة القدر، بعد ادامه میده میره و ما ادراک ما لیلة القدر، لیلة القدر خیر من الف شهر، تنزل الملائکه و روح فیها به اذن ربهم من کل امر، تا اینجا که میگه سلام هی حتی مطلع الفجر، سلام بر اون، حالا این هیه برگرده به لیلة قدر، برگرده به فرشتگان، حالا بستگی داره، تا مطلع فجر. ببین زمانی که ما داشتیم راجع به صحبت میکردیم لیله قدر بود، شب قدر بود، اینجا اومد زمان آخر رو کی بیان کرد؟ مطلع فجر بیان کرد. الان مطلع فجر زمان طلوع خورشید آخر شب نیست بلکه بعد از شبه، پس چطور تونسته به عنوان مجرور حتی جار قرار بگیره؟ میگیم چون که زمان طلوع فجر با جزء آخر شب، یعنی اون آخر شب چیه؟ متصله و کنار همه، برای همین چون ملاقی جزء آخره تونسته به عنوان چی قرار بگیره؟ مجرور واژه حتی. یه بار دیگه میگم، خب شب اول داره، آخر داره، وسط داره و غیره، اما طلوع فجر یعنی صبحگاه جزء اون شب نیست، اینو همه میدونیم. چطور شده که طلوع فجر یا به نوعی صبحگاه شده چی؟ شده مجرور و بیان کننده انتهاء الغایه واسه لیلة القدر. میگم چون که با جزء آخر شب در تلاقیه و در کنار همه. اینم شد چی؟ شد شرط سوم. بخونیم، میگه یشترتو فی المجروره به حتی ان یکونه اسمن ظاهرا، یا صحیح تره بخونیم ان یکون اسمن ظاهرا، این که اسم ظاهر باشه، مسبوقن به زی اجزائن، قبل از اون حتی هم چی باشه؟ واژه زی اجزا و صاحب اجزایی باشه، مسبوق یعنی قبل از اون چنین چیزی باشه. همچنین یکون المجرورو که اون مجروره هم آخرن، آخرین جز باشه، او ملاقیان لآخر جز من، یا ملاقات کننده یا تلاقی کننده با چی باشه؟ با جز آخر باشه. دوتا مثال میزنه، میگه یکی مثال اکلت السمکته حتی رأسها، که اینجا سر ماهی جز آخرشه، و همچنین مثال دیگه که میگه سلامون هیه حتی مطلع الفجر، که طلوع فجر یا زمان طلوع فجر چیه؟ ملاقی با جز آخر شبه، برای همین تونسته مدخول حتی قرار بگیره. میگه در نتیجه شما درست نیست بگی لا یجوز و چی سهرت البار حتی حتی سلسه ها او نصفه ها، دقیقا همون مثالی که زدیم براتون. گفتیم چی؟ گفتیم درست نیستش که شما بگی اکلت السمکه حتی نصفها، خوردم ماهی رو تا نصفش. میگیم نصف ماهی که جزء آخر نیست، پس چطور اومدی مجرور با حتی آوردیش؟ غلط. اینجا هم داره همینو میگه، میگه من سیر کردم دیشب رو تا یک سومش یا تا نصفش. میگیم خب شما گفتی دیشب، درسته؟ وقتی گفتی دیشب، این شبی که داری میگی مربوطه به شب گذشته است، زو اجزا باید جز آخرش رو بیاری، مثلا بگی سهرت البار حتی حتی آخرها، اینجا که گفتی حتی ثلثها یک سومش و حتی نصفها، غلط. یه نفر میگه خب اگر واقعا من میخوام از لحاظ معنایی بگم سیر کردم در دیشب یا مثلا خوردم ماهی رو تا نصفش، چی باید بگم؟ میگم آهان، گفتیم یه حرف جر انتهاء الغایه هستش که بدون قید و شرطه، اون چی بود؟ اون الا بود، از الا استفاده کن، با الا که بیان کنی هیچ مشکلی پیش نمیاد، بگو سهرت البارحته
الى نصفها، یا بگو اکلت السمکه الى نصفها، خیلی هم درسته. اما دیگه نمیتونی از حتی استفاده کنی. چرا؟ چون جزء آخر نیستن. خب این در رابطه با شروط حتی چی بود؟ حتی جاره بود، توضیحش گذشت. حالا میریم به سراغ چی؟ میریم به سراغ یک مثال. میگم ببینین، ما خیلی از مواقع داریم، یا همچنین در گذشته شما خوندین، که حتی چی کار میکرد؟ حتی میآمد و به واسطه یک ان مقدر فعل مضارع رو نصب میداد. مثلا آیه قرآن داریم، میگه وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، پروردگارت را پرستش کن تا زمانی که مرگ به سراغ تو بیاد. یقین به معنای مرگه. در آیه دیگه ای داریم که میگه حتی اتان الیقین، ما میگه راجب جهنمیانه، میگه ما کارهای بد میکردیم تا زمانی که مرگ به سراغمون اومد. اینجا هم دیدین حتی فعل یعتی رو منصوب کرد، شد یعتی یکه، میگیم درسته. خب حالا یه سوال دارم، این سوال رو شما مطرح میکنید احتمالا، که آقا جون شما اومدی گفتی حتی سه نوع است: جاره، عاطفه، ابتداییه. چرا از حتی ناسبه سخن به میون نیاوردی؟ خودت الان مثال زدی سلام، خودت الان مثال زدی و عبد ربک حتی یأتیک الیقین. پس حتی ناسبه کجاست؟ میگم آهان، ببینین، حتی ناسبه یکی از این سه قسمه. یعنی چی؟ یعنی الان که انشالله بهتون میرسیم، این حتی که ما داریم خودش که نصب نمیده. اگه خاطرتون باشه اونجا هم میگفتیم، میگفتیم آنچه باعث منصوب شدن واژه بعد از حتی میشود چیست؟ ان مقدره. یعنی شما وقتی میکنی حتی یعتی یکه، آن ان مقدر است که باعث میشود فعل منصوب شود. خب در نتیجه حتی که به واسطه ان مقدر فعل مضارع رو نصب میداد یکی از این ستاست. فکر نکنید یعنی هر بار یک کدوم از این ها، نه، یه دونه از این ستاست که الان بهتون میگیم کدومه. میگه ببین، و تمتاز و حتی عن الا به دخولها علی المضارع المنصوب. میگه ببین، الا خب این همه حکم داشت، اصلا ما گفتیم بی قید و شرط همه کار میتونه کنه، اما حتی یه امتیازی نسبت به اون داره، امتیازی که الا اون رو نداره. اونم چیه؟ اونم اینه که حتی جاره بر سر مضارع منصوب چی؟ می آید. مثالی که زدیم وعبد ربک حتی یا یکل یقین، حتی چی کار کرد؟ سبب شدش که یعتی منصوب بشه. آیا خودش سبب شد؟ میگیم نه، آنچه در واقع یعتی رو منصوب میکنه ان مقدره. پس حتی به واسطه ان مقدر نصب ایجاد میکنه. همین اتفاق باعث میشه که چی؟ همین اتفاق باعث میشه که ما به حتی نگیم حتی ناسبه، و یک نوع حتی با عنوان حتی ناسبه درست نکنیم. کما اینکه واسه کی این اتفاق افتاده، یک کی جاره داریم، برخی میگن کی جاره است، برخی هم کی ناسبه میشمرن. حتی ولی اینطور نیست، حتی جاره است که به واسطه ان مقدر فعل رو منصوب میکنه. حالا خود همین شرایطی داره، الان قرار راجع به اون حتی صحبت کنیم که جاره است و به واسطه ان مقدر فعل رو منصوب میکنه. یه دونه ایراد الان باید به من بگیریم، به نظرم خیلی به جایه. بگید آقا جون مگر نمیگویی حتی جاره است؟ میگم خب، میگم مگر نمیگویی حتی جاره بر سر مفرد می آید و آن را
جر میدهد. میگم درسته. حتی جاره بر سر تک کلمه میاد، اونم مجرور میکنه. میگه خب اگر حتی جاره بر سر مفرد میاد و اون رو مجرور میکنه، اینجا که در این مثال حتی بر سر یأتی اومده و فعل هم که نمیتونه مجرور بشه، در نتیجه آیا اصلا ما تک کلمه داریم؟ گویی نه تک کلمه و مفردی داریم و نه واژه مجروری داریم. بهش جواب میدم نه صبر کن، یه جا رو داری اشتباه میکنی. اشتباهت کجاست؟ اینجاست که شما وقتی حتی رو بر سر فعل مضارع آوردی، همین مثال رو می نویسم، گفتی وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. الان دیگه بعد از حتی جمله نیست، بعد از حتی جمله وجود ندارد. چرا؟ میگم آهان، به این دلیل که این خیلی نکته مهمیه، فعل مضارع منصوب همراه با ان که دیگه جمله تلقی نمیشه. از جمله کارهایی که ان ناسب انجام میداد تبدیل فعل مضارع به یک مصدر بود، مصدرم اسمه. یعنی چیکار میکرد؟ میومد فرض کنید در این مثال میگفت چی؟ من اینجا مینویسم بعد دوستان ببینن. آیه قرآن میگفت ان تصومو خیر لکم، این که روزه بگیرید برای شما بهتر است، درسته؟ میگم خب این مثالی که الان من اینجا نوشتم ان تصومو ان مصدریه است به اضافه یه فعل تصومو، منصوبم شده، تصومو نونش افتاده. میگم قبول دارید ان تصومو معادل مصدر صومه یا مصدر صیامه؟ یعنی چی؟ میگم تو فارسی چه بگی؟ این که روزه بگیرید برای شما بهتر است، چه بگی روزه گرفتن شما برای شما بهتر است؟ جفتش یکیه. در نتیجه ان تصومو خیر لکم هم معادل صومکم خیر لکمه. میگه خب نتیجهش، میگم آهان، نتیجهش اینه که در اینجا ان تصومو دیگه یک مصدر معول است. یعنی چی مصدر معول است؟ میگم یعنی به اندازه یک اسم پایین اومده، یک مصدر رو میتونیم جاش بشونیم و همانند یک مصدر نقش میگیره. الان انتسومو نقشش چیه؟ میگیم اینجا انتسومو نقشش مبتداست و محلن مرفوعه. چرا؟ چون به اندازه یک اسم تنزل پیدا کرده. میگم آهان، تو مثال وعبد ربک حتی یأتیک الیقین هم ما میگیم که ان مقدری وجود داره، یعنی عبارت گویی این بوده وعبد ربک حتی ان یأتیک الیقین. میگی درسته. میگم آهان، اگر عبارت بود وعبد ربک حتی ان یأتیک الیقین، یعنی این ان و یأتیه به اندازه یک اسم پایین اومدن، گویی بودن مثلا اتیان، آمدن. گویی ما گفتیم وعبد ربک حتی اتیان الیقین، بپرست پروردگارت را تا زمان آمدن مرگ. همین طوره دیگه. نتیجه چی میشه؟ نتیجه چی میشه که الان ان یأتیک یک مفرد است. شما گفته بودی حتی باید بر سر مفرد بیاد، حتی جاره اینجا هم اومده. اعرابش چیه؟ میگیم محلن مجرور است. پس اعراب جر رو هم به خودش گرفته. گویی میگم، یه بار دیگه میگم، گویی ما مصدر اتیان رو میذاریم به جای یأتیک، میگیم و عبد ربک حتی اتیان الیقین. اشتباهی وجود داره؟ میگیم نه، کاملا درست. پس اینکه ما ادعا میکنیم حتی جار بر سر مضارع منصوب هم میاد، خلاف قاعده قبلیمون حرف نمیزنیم.
قاعده قبلیمون چی بود؟ اینکه حتی باید بر سر مفرد بیاد حتی جاره. خب اینجا هم اومده. مفرده چیه؟ میگه مفرده متای مصدر مؤوله. یعنی اول ما یعتی داشتیم، یه ان بر سرش اومد شد ان یعتیه، و اندازه یک مصدر پایین اومد و شد یک مفرد. چیو قرار بود به شما بگیم؟ حالتها و به نوعی شروطی که اون حتایی که میتونه بر سر مضارع منصوب بیاد به اون نیاز داره. ما باید این شروط رو بدونیم، همونطوری که حتای جاره خودش شروطی داشت. تخته رو باز پاک میکنم. قرار راجبه حالات حتی ای که بر سر مضارع منصوب می آید صحبت کنیم. در ابتدا میگیم این حتی یکی از سه معانی زیر را دارد. اون سه معنا چیه؟ میگیم یا معنای انتهاء الغایه داره، یعنی همانند اون حتی جار معمولی که داشتیم انتهای غایت رو به ما میرسونه. مثال بزنیم واسش، آیه قرآن مثال بزنیم. میگه چی؟ میگه قالو لن نبرح علیه عاکفینا حتی یرجع الینا موسا. میگه گفتن که ما پیوسته عاکف این چی هستیم؟ این گوساله هستیم، گوساله پرستان زمان موسا، که وقتی موسا رفت به تور گوساله پرست شدن دارن اینو میگن. تا کی؟ تا زمانی که موسا نزد ما برگردد. تا زمانی که موسی نزد ما برگردد. خب الان این حتی داره چی رو بیان میکنه؟ این حتی داره انتهای غایت رو بیان میکنه. ما تا کی این کار رو میکنیم؟ تا زمانی که موسی برگرده. پس معنای انتهای غایه یعنی معنای الا داره. این حالت اول، یکی از معانیش. مورد بعدی ببینیم معانی دیگه هم داره یا نه. میگه بله، از جمله معانی که داره معنای تعلیل، یعنی بیان علت میکنه. کتابی مثال رو زده، آیه قرآن هم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند
رسول الله حتی ینفذوا. میگه اونها افرادی هستند که میگن انفاق نکنید بر اون افرادی که نزد پیامبرند. چرا؟ برای اینکه اونها پراکنده بشن. این حتی داره بیان علت میکنه، لذا بهش میگیم حتی یه تعلیل. درست؟ مثال دیگه از حتی یه تعلیل میگم مانند این آیه قرآن که لا یزالونه یقاتلونکم حتی یردوکم عن دینکم. میگه اونها پیوسته با شما جنگ میکنن. چرا؟ حتی یردوکم، تا اینکه شما رو از دینتون برگردونه. بازم داره بیان علت میکنه. این هم معنای دوم. و معنای سوم میگی معنای استثناء. از جمله معانی که حتی به خودش میگیره هم معنا بودن با الا. مثل کدوم مثال؟ مثل این مثال لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. میگه هرگز شما به نیکی نمیرسید مگر اینکه از آنچه که دوست دارید انفاق کنید. حتی تنفقوا مما تحبون. البته گویی که ابن هشام البته ابن هشام راجع به این آیه صحبت نکرده. یه مثال دیگه هست که ابن هشام اونو قبول نداره. از جمله مثال هایی که الا حتی معنی استثناء داره اینه، این شعره، این ور می نویسم. میگه لیس العطاء من الفضول سماحتن حتی تجوده و ما لدیکه قلیلو. میگه ببین عطا کردن و بخشش به این نیستش که از اضافه مالت و فضول ببخشی، مگر اینکه ببخشی در حالی که آنچه که نزد توی کمه. یعنی اینجا حتی معنای الا داره. این مثال رو هم قواعد العربیه آورده، هم کتاب مبادی و هم ابن هشام و باقی نحویان. خب شد این اولین شرط. اولین شرط ما این بود که آقا جون حتی که ما داریم میگیم به اصطلاح بر سر مضارع منصوب میاد، یکی از این سه معنا داره. یا هم معنای الهی یعنی انتهاء الغایه، یا معنای تعلیل داره یعنی بیان علت میکنه، و همچنین هم معنای الا یعنی استثناء رو بیان میکنه. یه نفر به ما ایراد میگیره، حالا اینا میگن ایراد دیگه، میگه آقا جون شما واسه اولی انتهاء الغایه گفتی هم معنای الا، واسه آخری استثناء هم گفتی هم معنای الا، برای تعلیل میگی هم معنای چی؟ میگم هم معنای کی، کی تعلیلیه که از نواسب فعل مضارع بود. فرددناه و الى امهی کی تقر عینها. ما موسا را به مادرش برگردوندیم برای این که چی بشه؟ چشش روشن بشه. میگیم اینجایی که میبینید حتی یه ناسبه یا حتی که به واسطه ان مقدر نصب میده معنای تعلیل میگیره شبیه شده به کی. ما کی رو در عبری هم داریم که همین کار تعلیل رو انجام میده، به شکل کی منتها در عبری وجود داره. اگر اشتباه نکنم اینجوری هم نوشته میشه، این کیه، این که خونده میشه برخواه خه، این هم علامت یه هستش.
مثال رو عرض کردم که بگم زبان‌های سامی دیگه هم واژه کی رو حالا به اشکال مختلف در معنای تعلیل دارن. این شد شرط اول ما. تا اینجا متن رو بخونیم. میگه ببین ممتاز میشه تمتاز و حتی عن اله، از چی؟ از اله. چجوری ممتاز میشه؟ به دخول ها علل مضارع المنصوب، با وارد شدنش یا داخل شدنش بر سر مضارع منصوب. یه نفر میپرسه آقا جون یعنی خودش مضارع رو نصب میده؟ عرض کردیم خیر، به ان المقدره، این نصبی که شما مشاهده میکنید به واسطه خود حتی نی، به واسطه ان مقدره، که اون ان مقدر رو کجا ما فرض میکنیم؟ میگیم بعدها، بعدش فرض میکنیم. این آیا قبلا هم خونده بودیم؟ میگه بله، کما قد عرفت ذلک فی باب نواسب المضارع. شما این رو قبلا خونده بودی کجا؟ زمانی که داشتی ادوات نصب فعل مضارع رو میخوندی، نواسب یا نصب دهنده های فعل مضارع رو میخوندی. مانند این سخن خدای متعال، نحو قوله تعالی و کلوا و اشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، بخورید و بیاشامید تا کی؟ تا زمانی که برای شما متبین بشه، ظاهر بشه چی؟ اون خط سفید از خط سیاه. حتی یتبینه شاید مثال ماست که میبینید حتی بر سر یتبین که منصوبه اومد. میگه البته باید حواست باشه، حتی که بر سر مضارع منصوب میاد سه تا معنا داره، ولی حتی از داخلت علی المضارع المنصوب ثلاثه معانن، سه تا معناست. یک، به معنا اله، هم معنای اله، نحو قوله تعالی قالوا لن نبرح علیها عاکفین حتی یرجع الینا موسی. میگه ما پیوسته عاکف آن گوساله ایم تا زمانی که موسی پیش ما بیاد. خب اینجا میتونی اله بذاری به جاش، بگی اله ان یرجع الینا، هم معنای اله رو داشته باشی. دومی معنا، معنای تعلیله. میگه بیان علت هم گاهی میکنه، مانند این آیه شریفه هم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول الله. میگه اون افرادی هم که گفتن انفاق نکنید بر اون شخصی که نزد پیامبره، چرا؟ حتی ینفذوا، تا اینکه پراکنده بشن. و سومی مورد هم معنای الا یا استثناء، به معنا الا نحو قوله تعالی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، که گفتیم حتی تنفقوا معنای مگر اینکه انفاق کنید داره. و نحو قول شاعر، و مانند این سخن شاعر لیس العطاء من الفضول سماحتا حتی تجود و مالدیک قلیلو. این شد شرط اول یا اون نکته اوله. حتی منتها یه نکته دیگه هم داره که مهمه و ما باید اون رو هم خدمت دوستان عرض کنیم. اون نکته چیه؟ میگه ببین، مورد شماره دو، من این مقدمه میگم بعد نکته رو عرض میکنم. میگم خاطرتون هست، حالا ممکنه برخی دوستان باشه ممکنه نباشه، که ما عرض میکردیم نواسب فعل مضارع زمان اون فعل رو به آینده میبرن. میگفتیم این که آیه قرآن گفته انت صوموا خیر لکم، این که روزه بگیرید برای شما بهتره، یعنی الان روزه نگرفتید، این که در آینده روزه بگیرید داره راجع به اتفاقی که تو آینده قرار اتفاق بیفته صحبت میکنه. و اصلا شروط نواسب همین بود. همه نواسب چیکار میکردن؟ همه نواسب فعل مضارع را به آینده میبرده. میگم خب این بدیهیه، بله درسته. لن که خب مشهورترینش بود، شما میگفتی وقتی لن بر سر فعل مضارع بیاد زمانش به آینده میره، نفی آینده است، نفی برخی میگفتن ابده، مثل لن ترضی عن الیهود، هرگز راضی نخواهند شد از تو یهود و نصارا، که حتی تتبع ملتهم، تا زمانی که از ملت ایشان تبعیت کنی، از دین ایشان تبعیت کنی. میگیم خب الان هم داریم راجع به حتی صحبت میکنیم که بر سر مضارع منصوب میاد، چه چیزی اینجا بدیهی است یا واضح هست؟ میگیم این واضح هست که آن فعل مضارع باید معنای آینده داشته باشد. کدوم فعل مضارع؟ آن فعل مضارعی که حتی بر سرش می آید. میگه
میگه خب مگه میشه معنی آیندم نداشته باشه؟ میگم بله. فرض کنید این دروازه شهره، من سیر کردم رسیدم اینجا، میخوام بگم من سیر کردم تا زمانی که الان میخوام وارد شهر بشم، آیا درسته بگم سیر تو حتی ادخل المدینه؟ سیر کردم تا زمانی که میخوام الان وارد شهر بشم و بگم ادخل منصوب بیارم؟ میگه خیر، به هیچ وجه. چرا؟ چون کار شما الان داره اتفاق میفته، شما همین الان داری وارد شهر میشی. پس نتیجه چیه؟ نتیجه اینه که اگر فعل زمان حال داشته باشد دیگر منصوب نمی شود. مثالشو می نویسم، سرتو حتی ادخل المدینه. میگه آقا جون اگر معنای عبارت این باشه سیر کردم تا زمانی که الان وارد شهر چی میشوم، داره راجب دخولش به شهر الان صحبت میکنه، میگه آها اینجا مضارع منصوب نمیشه بلکه مرفوع میشه، پس باید بخونی سر تو حتی ادخلو المدینه، طبق معنایی که گفتیم معنا بده الان وارد شهر میشم. میگه آقا جون اینی که داره میگی چه دخلی به حتی داره؟ میگم آهان شرط حتی رو یادتونه چی بود؟ شرط حتی این بود که بر سر مفرد بیاد. میگید خب، میگم حتی کی بر سر مفرد میومد؟ زمانی که بعدش یک مصدر معولی بتونیم بسازیم. میگی درسته. میگم آهان در نتیجه اینجا که الان همین الان داری وارد میشی و میخونی حتی ادخلو، این حتی دیگر حتی جاره نیست. چرا جاره نیست؟ چون بعدش مفرد نیامده، زیرا بعدش مفرد نیامده. میگم آقا جون شما اینجا که دیگه نمیتونی این ادخل رو تعبیل به مصدر ببری، چرا؟ چون شده ادخل و دیگه ان مقدری وجود نداره، در نتیجه حتی بر سر مفرد نیامده. بر سر چی اومده؟ میگم آها حتی ابتدائیه است زیرا بر سر جمله آمد. پس فهمیدیم ما زمانی میتونیم حتی رو بر سر فعل مضارع بیاریم، حتی جاره رو بر سر فعل مضارع بیاریم که زمان آینده بده. وقتی زمان آینده بده یه ان مقدر داره، وقتی ان مقدر داشته باشه کلش تعویل به مصدر میره، میشه مفرد. وقتی بشه مفرد حتی جاره میتونه بر سرش بیاد. اما اگر ما بخوایم راجع به حتی صحبت کنیم که الان قرار فعل مضارع بعدش اتفاق بیفته، مانند این که میگه سیر کردم تا اینکه الان میخوام وارد شهر بشم، میگه آهان اولا دیگه نمیتونی ادخل رو منصوب کنی، بگی ادخله. چرا؟ چون وقتی منصوب میکنی داری راجع به آینده صحبت میکنی، اینکه آینده نیست. چه اعرابی باید بهش بدی؟ میگه باید اعراب رفع بهش بدی، بگی ادخلو. میگم خب بعدش چی میشه؟ میگه آهان حالا که گفتی ادخلو، دیگه ادخلو مصدر نمیشه، مصدر معول نمیشه، چی میشه؟ یک جمله است، متشکل از فعل مضارع و فاعل جمله فعلی است. حالا که فعل و یک جمله است، حالا که فعل و فاعل و یک جمله است، این حتی دیگه جاره نمیشه بلکه ابتدایی است. یعنی حتی ابتدایی که بر سر جمله بیاد، نوع سوم حتی. این هم نکته ایه که باید بهش توجه کنیم. میگه آهان والمضارع الواقع بعد حتی، مضارعی که بعد از حتی واقع میشه، ینتسب وجوبا، وجوبا منصوب میشه، که اذا کان مستقبلا به نظر فعل مستقبل داریم، ببخشید، اذا کان مستقبلا به نظر الی زمن تکلم، زمانی که آینده باشه به نسبت اون تکلممون، به نسبت اون زمانی که داریم حرف میزنیم. اونجایی که ما داشتیم میگفتیم حتی ادخل المدینه، چون همون زمان داشتیم واردم میشدیم دیگه نمیتونه منصوب بشه. اما فرض کنید داریم راجع به زمانی صحبت میکنیم که در آینده قرار اتفاق بیفته، اون آیه قرآن که میگفت قالو لن نبره علیه آکفین حتی یرجع علینا موسی، میگه آهان تو این آیه
داریم راجع به آینده صحبت میکنیم. اونها گفتند که ما این کارو میکنیم تا فلان چه، یعنی آینده، در آینده قرار موسی برگرده، الان قرار نی برگرده، در زمان تکلم ما که موسی بر نمیگرده. میگه آها، پس باید یرجع رو منصوب بخونیم. و یرتفع وجوبا، میگه همچنین فعل مضارع بعد حتی یه جای دیگه هم باید مرفوع بشه، کی؟ اذا کان حالا به نظر اله، زمان تکلم، زمانی که شما داری راجع به کاری صحبت میکنی که همون زمان که داری راجع بهش حرف میزنی اتفاق میفته. فرض کنید دارین سیر میکنید، رسیدین به دروازه شهر، میگی سر تو حتی ادخل المدینه. خب همین الان هم داری حرف میزنی هم داری وارد شهر میشی. میگه آهان اینجا بگو حتی ادخلو. نحو قولک، مانند این سخنت که میگی سر تو حتی ادخلو تهران، من سیر کردم تا زمانی که الان دارم وارد تهران میشم. هینه دخولها، یعنی در حالی که همین الان داری واردش میشی. اما به شما توضیح دادیم حتی که بعدش دیگه ادخل اومد دیگه حتی جاره نیست، دارنش میگیم حتی ابتداییه. کتاب من ندیدم این رو راجبش توضیح بده. یه نفر از ما سوال میپرسه آیا غیر از این حالتهایی که گفتی، یعنی نصب وجوبی و رفع وجوبی، حالت دیگه هم وجود داره؟ کتاب میگه بله، و فی غیر هاتین الحالتین یجوز الرفع و النصب معا. میگه اما اگر غیر از این دو حالت رو شما داشتی، مگه میشه غیر از این دو حالت رو داشت؟ میگه بله. این آیه رو ببین، ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم. میگه آیا خیال کردین که شما وارد بهشت میشین؟ بقیهش میگه، میگه ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، در حالی که هنوز نرسیده است شما را مثال افرادی که خالی شدند از قبل شما، یعنی زندگی کردن قبل شما. هنوز ما به شاهد مثال نرسیدیم. شاهد مثال رو عبارت بعدشه. بعدش چی میگه؟ میگه مست هم البعصا او و زرا او حتی یقول الرسول. شاهد مثال رو این حتی یقول الرسوله. الان راجبش انشاءالله توضیح رو عرض میکنیم. من آیه رو که سرچ کردم دقیق آیه 214 سوره مبارکه بقره هستش. در قرائت حفص به صورت حتی یقول الرسول خونده شده، یعنی هست ام حسب تو من تدخل الجنه ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مست هم البعصاء و ذراء و زلزلو حتی یقول الرسول. ترجمه‌شم به این صورت اومده که مثل منظورشون حوادثه. میگه آیا گمان کردید داخل بهش میشوید بیان که حوادثی همچون حوادث گذشتگان به شما برسد؟ یعنی اون مثل الذین خلو منظور از اون مثال اون عقوبت‌ها یا حوادثه. بعدش میگه، میگه مست هم البعصا و ذرا، میگه به آنها گرفتاری و ناراحتی رسید و زلزلو و به اصطلاح لرزیده شدند، برخ ترجمه کردن که آنچنان ناراحت شدند تا اینکه یقول الرسول، گفت پیامبرشان به ایشان، ببخشید گفت پیامبرشان والذین آمنوا معه و همچنین مؤمنانشان که چی؟ متى نصر الله، کی میاد یاری خدا؟ ما این همه داریم سختی میکشیم، یاری خدا کی میاد؟ ببینید شاید مثال رو اینه، مست هم البعصا و الزرا و زلزلو چی؟ حتی یقول الرسول.
میگه این رو به دو اعتبار در دو قرائت خوندن، هم خوندن حتی یقول الرسول به شکل نصب، هم خوندن حتی یقول الرسول به شکل رفع. خب چطور چنین دو چیزی ممکنه؟ میگه ببین اون قرائتی که خونده یقول الرسول که گفتیم حفص از عاصم اینجوری خونده، داره میگه سخن پیامبران، پیامبر و افراد مؤمنشان کی بود؟ پس از زلزال بود. این یه نظر. نظر دوم چی میگه؟ اون که خونده یقولو، یا آقا جون سخن پیامبر و مؤمنانشان همزمان با زلزال بود، یعنی همزمانی که بسیار ناراحت شدید شدن گفتن چی؟ گفتن که متا نصر الله، کی میاد یاری خدا. پس میگه اینجا که میشه هر دو وجه رو در نظر بگیره، خب دو تا قرائت هم داریم، قرائت حفص از عاصم به نصب، قرائت نافع به رفع. پس قرائت رفع برای نافع، یکی از قراء که اهل مدینه بوده، نافع مدنی. اینم از این. پس فهمیدیم چطور شد که دو تا قرائت شد. حتی جاره به پایان رسید. عرض کردیم بعد از اون به سراغ حتی عاطفه میره. ما راجع به حتی جاره مفصلا توضیح دادیم. دو تا حتی باقی مونده، یکی حتی عاطفه و دیگری حتی ابتدایی. راجع به اونها صحبت میکنه. اینها تقریبا چون بحثشو گفتیم یه مقدار سریعتر انشاءالله میتونیم پیش بریم و به اصطلاح کار راحت تر. تختر پاک میکنم تا اینها رو بیان کنیم. حتی عاطفه ما از لحاظ معنایی گفتیم کار عطف چیه؟ کار عطف دادن حکم قبل به حکم بعد. وقتی میگفتی اکل تو سم که حتی رأسها، خوردم ماهی و حتی سرشو، حکم خوردن رو داشتی از ماهی به سر ماهی هم میدادی، یعنی سر ماهی هم خورده شد. این میشه کار عطف. حالا قرار راجع به شروطی که حتی عاطفه داره صحبت کنیم. تو نکته اول میگه چی؟ میگه حتی عاطفه کم کار برده. پس اولین چیزی که باید راجبش بدونیم کم بودن کار کرد و کار برده اونه. کتاب میگه والعطف بها قلیلون، عطف به واسطه حتی کم اتفاق میفته، اما هست، خیال نکنید نیست. شروط چیه؟ میگه آهان و شرط المعطوف بها، و شرط معطوفش، شرایط معطوف، یعنی اون واژه‌ای که بعد حتی میاد، واژه بعد از حتی که قراره حکم قبل رو بدیم به اون. میگه یک، همانطور که برای حتی جاره وجود داشت، باید اسم ظاهر باشد. نمیتونی بگی ما تناس حتی هو، مردم مردن حتی او هم مرد، حتی هو نداریم. پس باید اسم ظاهر باشه. یعنی چی؟ مثلا بگی ما تناس حتی ال انبیاء، مردم مردن
حتی پیامبران، یا مردم میمیرند حتی پیامبران. خب الانبیا اسم ظاهر. این شد شرط اول. شرط دوم میگه و شرط المعطوف بها ان یکون اسما ظاهرا جزءا من المعطوف علیه او کجزء من. میگه معطوف باید جزئی از معطوفان علیه یا همانند جزئی از آن باشد. میگه ببین تو مثال ما تناس و حتی الانبیاء و الان حکم مردن برای مردم اثبات شد، با اومدن حتی این حکم به انبیا هم تسری پیدا کرد. میگم همینطور. خب الان حتی حکم چی رو به چی داد؟ میگیم حکم مردم و به حکم انبیا داد. به انبیا میگیم معطوف، یعنی اون چیزی که حرف عطف حکم رو بهش داده. به الناس میگیم معطوفان علیه، یعنی اون چیزی که حرف عطف حکم از اون گرفت و به معطوف داد. الان قبول دارید الانبیا جزئی از الناسه؟ میگیم بله، مردم دسته هایی دارن، رعیت، ارباب، نمیدونم پادشاه و غیره. یک دسته از اونها پیامبرانن. خب پس شرط دوم هم صدق میکنه. شرط دوم اینه که معطوف باید جزی از معطوفان علیه باشه. خب بله، این شرط هم در این صادقه. دیگه چه شرطی داره؟ میگه آهان، شرط سوم، معطوف یا باید شریفتر از معطوفان علیه باشد یا پستر، یعنی همسط نباشن. یا ما باید اوج رو بگیم، راجع به مردم صحبت میکنیم، اگر بخوایم اوج رو بگیم خب از الانبیا میگیم، از ملوک میگیم، میگیم ما تناس حتی الانبیا. الان میبینید انبیا دارن راجع به انبیا اوجهای مردمن، شریفترین های مردمن. یا حتی باید خیلی خار باشن، یعنی از این ور خیلی پایین باشن، پسترین های مردم رو ما بگیم. اونجا هم میتونیم بگیم مثلا ما تناسو حتی مثلا از سارقون، به عنوان مثال اگر سارق ها نعوذ بالله پسترین های مردم باشن. حالا ما اصالتی نکنیم به هیچ کس، ولی به هر حال یا باید راجع به شریفترین ها یا باید راجع به پسترین ها صحبت کنیم. نمیشه معطوف و معطوفان علیه هم سطح باشن. بر همین مثال میزنه، میگه یموت و ناسو حتی الانبیا، مردم میمیرن حتی کیا؟ انبیا، پیامبران. خب داره شریفترها رو میگه، شریفترهای مردم رو نام برد. غلبک الناسو حتی سبیان، میگه مردم شکست دادن حتی بچه ها. خب الان اینجا بچه ها از لحاظ رتبه در شکست دادن پسترین مردم، میگه حتی بچه هم بردت. اینجا میشه اون اخصه. دو تا مثال دیگه میزنه. یه مثال میزنه، میگه قدم الحاجو، حاجیان رسیدن حتی المشات، حتی پیادگان. خب پیادگان واسه رسیدن جزء اخص به حساب میان دیگه. اعجبنی علیون حتی حدیثو. آها، این مثال رو میزنه برای اون او کجز ان من. میگه ببین ما گفتیم معطوف باید جزی از معطوفان علیه باشه، چند تا مثال زدیم، نمیدونم قدم الحاج و حتی المشات، یموت و ناس حتی الانبیا، غلبک الناس و حتی السبیان. خب اینجا پیادگان جزوی از حج کنندگان بودن، انبیا جزی از مردم بودن، بچه ها هم جزوی از مردم بودن. کجز ان من یعنی چی؟ میگم این مثال ببین، اعجبنی علیون، مرا به تعجب واداش علی حتی حدیثو، حتی سخنش. خب علی ذو اجزاء، دست، مغز، زبان، پا، نمیدونم بدن، اینا میشن اجزاء علی. اما سخن علی که جزء فیزیکی اون نیست، همانند جزئی از اون به حساب میاد، یعنی آنچه که از انسان صادر میشه همانند جزئی از اونه.
لذا ما تونستیم این رو به عنوان معطوف بیاریم. همانند جزئی از علیه. لذا بهش میگیم او کجز المل و درسته به عنوان معطوف به واسطه حتی قرار بگیریم. و در آخر چی میگه؟ میگه ولم ترد حتی العاطفه هذه فی القرآن الکریم. میگه ببین حتی عاطفه ما تو قرآن نداریم. هیچ حتی که عاطفه باشد در قرآن مشاهده نشده است. و در آخر میرسه به حتی ابتداییه. من میخونم، اگر جایی لازم بود اون رو یادداشت میکنم. میگه ببین و هی التی تبتدع و بعدها الجمل ای تستعنف. میگه اون حتی که ما بهش میگیم حتی ابتداییه یا استینافیه، اون حتی که بعدش جملات جدید میان، جمله جدیدی ابتدا و شروع پیدا میکنه، که خب تستعنفا یعنی جمله جدید ما به نسبت قبلیه قطعه، لذا به این جمله جدید میگیم جمله ابتداییه، جمله استینافیه. یکی از انواع جملات هست که بهش میگن جمله ابتداییه یا استینافیه. اون جمله چیه؟ جمله یه که از لحاظ نحوی به ما قبل خودش هیچ ارتباطی نداره. میگه آها، حتی ابتدایی وقتی میاد دقیقا جمله بعدش استینافیه میشه، یعنی از لحاظ نحوی دیگه به قبلش ربطی نداره. میگه آها، حالا باید توجه کنی که این حتی ابتداییه هم میتونه بر سر جمله اسمیه بیاد، هم میتونه بر سر جمله فعلیه بیاد. پس فتت خلو علی الجمله الاسمیه نحو قولهم مرض زیدون حتی انهم لا یرجونه، زید مریض شد تا جایی که امیدشون رو بهش از دست دادن. و همچنین مانند این قول شاعر که میگه چی؟ میگه فمازالت القتلا تمجو دماءها به دجلته حتی ما و دجلته اشکلو. شاهد مثال رو چیه؟ شاهد مثال روی حتی ما و دجلته اشکلوه. تو پاورقی راجع به این بیت توضیح داده، میگه انقدر به اصطلاح خون ریزی و اینها زیاد شد تا جایی که آب دجله اشکلو به سرخی زد، یعنی سرخ شد. عرض کردیم تا جایی که آب به اصطلاح دجله سرخ شد. الان جمله حتی ما و دجلت اشکلو چیه؟ جمله اسمی است، ما مبتدا، اشکل خبر، دجله هم که مضاف الیه ماه. پس دیدیم که حتی ابتدایی میتونه بر سر جمله اسمیه بیاد، همچنین تدخل علی الجمله الفعلیه میتونه بر سر جمله فعلیه بیاد. میگه کجا؟ میگه مانند همون قرائت نافع از اون آیه که گفتیم و زلزلو حتی یقول الرسول به رفت، یعنی به خولی یقولو. تو قرآن ما کی حتی ابتدایی رو میبینیم؟ میگه ول اکثر فی تنزیل العزیز، بیشتر اینجوریه که در قرآن کریم دخولها علا ازا شرطیه، حتی ابتدایی بعدش ازای شرطیه میاد. مثلا میگه حتی از استای اثر رسول و ظنوا انهم قد کذبوا جاءهم نصرنا، تا جایی که تا زمانی که ناامید شدند رسولان و یقین کردند که تکذیب شدند جاءهم نصرنا، آمد ایشان را یاری ما، فنجی من نشا، پس نجات پیدا کرد هر آن که ما میخواستیم. این از این. یا همچنین این مثال حتی اذا رأوا ما یوعدون فسیعلمون.